امشب در 24 رمزگشایی از انفجارهای بندر عباس. ابراز رضایت بعضی مقامات ایران از مدیریت افکار عمومی. افزایش شمار کشته‌ها به 70 نفر. هشدار تازه جمهوری اسلامی به اسرائیل همزمان با سفر تیم فنی آژانس به ایران. عراقچی میگه تهران هر حمله ای رو بلافاصله تلافی میکنه. و انتخابات سراسری زودهنگام کانادا زیر سایه جنگ تعرفه‌ای ترامپ. بیش از 29 میلیون نفر واجد شرایط رایدهی هستند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. انفجار روز شنبه در بندر شهید رجایی، مهمترین بندر صادراتی و بزرگترین بندر کانتینری ایران، تا به حال 70 کشته و حدود 120 زخمی به جا گذاشته و فعالیت تجاری این بندر رو به شدت مختل کرده. بر اساس تازه‌ترین گزارش‌ها، عملیات اصلی مهار و کنترل حریق در این بندر پایان یافته. انفجارها در محوطه کانتینری سینا رخ داده و محموله منفجر شده فاقد اظهارنامه گمرکی بوده. مقامات از جمله وزیر کشور و رئیس قوه قضاییه از بررسی قصور و احضار مقصران خبر دادند. وزیر کشور ایران هم ساعتی پیش گفته قصورهایی در رعایت نکات ایمنی و پدافند غیرعامل وجود داشته. من دیروز توضیح دادم که نحوه این اتفاق به چه شکلی بود، اما قصورهایی وجود داشت، از جمله رعایت نکات ایمنی و همچنین پدافند غیرعامل. خیلی ساده بگم، پدافند غیرعامل یعنی همه تخم مرغامون توی سبد نذاریم و اصل پراکندگی رو رعایت بکنیم. اگر اتفاقی افتاد هم همه اون مجموعه از بین نره و همین که به هر حال به گونه‌ای باشه که نیروهای امدادی اینها اگر اتفاقی افتاد بیان بتونن کمک بکنن، که متاسفانه این اتفاق نیفتاده بود. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همین شهر با ماست. آقای ندیمی، الان که بیش از تقریبا 2 روزی از این حادثه گذشته، تصاویر بسیار زیادی منتشر شده از زوایای مختلف، از دوربین‌های مداربسته مختلف، حتی تصاویر پهپادی از خود محل انفجار هم منتشر شده. تصاویر ماهواری هم کم و بیش به دست آمده. میدونم که همه اونها رو شما به واسطه کارتون رصد میکنید. الان اگر بخواید یک تصویر دقیق تری به ما بدید که دقیقاً به نظر شما چه اتفاقی افتاده، اون چه خواهد بود؟ خب آنچه که تا حالا میدونیم اینه که یک ماده شیمیایی بسیار خطرناک در پایانه اختصاصی شرکت خدمات بندری و دریایی سینا متعلق به بنیاد مستضعفان در بندر شهید رجایی بندر عباس تومه حریق شده. یک آتش اولیه با انرژی خیلی بالا به وجود اومده در ویدیوهایی که دیده شده و این آتش باعث خیلی به فاصله خیلی کوتاهی باعث ایجاد یک انفجار بسیار عظیم شده. انفجاری که موجش باعث شده که تمام اون محدوده به طور کامل نابود بشه و تاثیرش در چند نقطه از اون محوطه و اطرافش آتش سوزی هایی به وجود بیاره. به خاطر همین هستش که ما در تصاویری که از بالا گرفته شده دست کم 3 کانون آتش سوزی و دود غلیظ می‌بینیم، به خاطر اینکه به نظر من دلیلش انفجار در 3 نقطه نبوده، بلکه تاثیر موج انفجار اولیه در چند نقطه از محوطه بوده که آتش سوزی هایی به وجود آورده. رنگ دود انفجار به نظر من و به نظر خیلی کارشناسای دیگه کاملا مشابه انفجارات ناشی از سدیم هست و پرکلورات سدیم که طبق گزارش هایی که در چند ماه گذشته ما دیدیم و شنیدیم که 2 کشتی حامل این ماده از چین راهی بندر عباس شده بودند برای مصرف سازمان جهاد خودکفایی سپاه پاسداران، در این بندر بار خودشون رو تخلیه کردن و به نظر میرسه ممکنه در این محدوده سپاه بنادر خودش رو هم داره، چرا بعد از یک بندر تجاری این چنینی به نظرتون استفاده کنه؟ خب سوال خیلی خوبیه، ولی به خاطر اینکه این بارهای کانتینر در کانتینر بوده و معمولا باراندازها، هر باراندازی نمیتونه کانتینرها رو تخلیه بکنه و هندل بکنه و تا جایی که من میدونم بندرهایی که متعلق به
نیروی دریایی سپاه باشه یا در رابطه مستقیم با سپاه باشه امکان تخلیه کردن کشتی کانتینر رو ندارن. این کار معمولا در بندر شهید رجایی بندر عباس انجام میگیره که بیش از 90% ترافیک کانتینری ایران در اونجا تخلیه میشه و اگر این اتفاق اونجا بیفته خیلی سریع میتونن این کانتینرها رو هرچند که حرکت کشتی تا بندر عباس تحت نظر ماهواره‌ها بوده و به دقت تحرکاتش دنبال می‌شده، ولی از اون به بعد میتونن این کانتینرها رو در یک دریایی از کانتینر مخفی بکنن و به خصوص وقتی که اظهارنامه نامشخصی داشته باشه، هویت نامشخصی داشته باشه، دیگه هیچ کس غیر از اون کسایی که شاید لازم باشه از موقعیت این کانتینرها اطلاع پیدا نمی‌کنن. شرکت خدمات بندری سینای شرکتی هست همونطور که عرض کردم متعلق به بنیاد مستضعفان، روابطی هم با سپاه امام سجاد هرمزگان داشته و ظاهراً یکی از شرکت‌هایی هستش که چه کسی می‌خواستن مخفی بکنن؟ سرویس‌های اطلاعاتی غربی و اسرائیلی‌ها که بدون شک محموله رو داشتن رصد می‌کردن. اصلا اونها به کنار، الان یک ویدئویی در شبکه‌های اجتماعی دائم داره دست به دست میشه، حتما شما هم دیدید، یک روزنامه‌نگار مستقل تحقیقی هم خودش داشته رصد می‌کرده. بنابراین اونهایی که جمهوری اسلامی احتمالاً نگرانشون بوده که داشتن ردیابی می‌کردن این کشتی رو، آیا احتمال داره مثلا به عنوان اینکه امنیت بیشتری برای محمولشون باشه اونها رو قاطی محموله‌های تجاری آوردن در این بندر؟ دقیقاً به نظر من اگر این مخفی کاری تا این حد انجام گرفته به همین دلیل بوده. وگرنه این حجم زیاد از پرکلورات سدیم چه کاربردی میتونه داشته باشه؟ یک کلورات سدیم میتونه کاربرد غیر نظامی هم داشته باشه، ولی پرکلورات سدیم به خاطر اینکه اکسید کننده بسیار قوی هست معمولا در تولید مواد منفجره، سوخت جامد موشک و پایروتکنیک این جور مواد خیلی پر انرژی کاربرد داره و به نظر من هیچ تعریف، هیچ دلیلی نمیتونه داشته باشه که این ماده به این شکل در میانه یک پایانه، هرچند که پایانه اختصاصی شرکت سینا بوده، ولی به هر حال یک محوطه غیر نظامی بوده و بسیاری از کانتینرهای دیگه هم اونجا بودن. من یک سری کانتینرهای یخچالدار هم در اون نزدیکی دیدم که البته فکر نمی‌کنم مربوط به این محموله خاص بوده، به خاطر اینکه معمولا پرکلورات سدیم در داخل کیسه‌های پلی اتیلن چند لایه نگهداری میشه. یعنی اینجا بیشتر مسئله رطوبت خیلی مهمتره تا دمای 40 درجه به اون صورت حساسیت خاصی به وجود نمیاره و اونجا هم در این روزها دمای بندر عباس فکر نمی‌کنم بیشتر از 40 درجه نبوده. مسئله رطوبت هستش، یعنی از حدود 50 تا 60 به ویژه از 70% به بالا بسیار خطرناک میتونه باشه و اگر یکی از این کیسه ها پاره شده باشه و این رطوبت با اون ماده پودری داخل اون کیسه در تماس باشه میتونه خیلی سریع باعث یک واکنشی بشه که انفجارهای آتش سوزی اولیه و انفجارهای ثانویه رو به وجود میاره و این کار میتونه با اگر یک محوطه‌ای باشه که تحت نظر نباشه میتونه با یک چاقو و پاره کردن یک کیسه انجام بگیره، میتونه یک وسیله آتش زننده‌ای که حتی میتونه خارج از ایران در این محموله کار گذاشته شده باشه یا در داخل محوطه بارانداز و تایمر داشته باشه، در یک ساعت یک آتش خیلی محدود حتی ایجاد بکنه، احتیاجی به انفجار هم نیست. این میتونه این در فرایند انفجار رو به وجود بیاره یا یک آلاینده‌ای مثل سوخت دیزل یا گریس یا حتی پودر براده آهن میتونه باعث شروع این واکنش بشه، واکنشی که نتیجهش بسیار خطرناکه به خاطر اینکه پرکلورات سدیم به خاطر اینکه اکسید کننده است خودش تولید کننده اکسیژن خودش هست و انفجار با انرژی بسیار بالایی به وجود میاره. در بیروت در مورد پرکلورات آمونیوم دیدیم، اینجا هم که در این پرکلورات سدیم همین در حجم کمتری همین واکنش رو نشون داد و خیلی عجیبه، واقعا برای من عجیبه که چرا این کار رو باید در یک بندرگاه غیر نظامی بکنن در حالی که باید خیلی سریع این محموله جدا می‌شده و باید به یک جای دیگه‌ای بعد خیلی دور از محیط غیر نظامی میرفته. دلیلش رو واقعا باید دیگران پاسخ بدن، ولی به نظر میرسه که زمانی که این اتفاق افتاده کیسه های پرکلورات سدیم در حال تخلیه از کانتینرها به روی کامیون های در فلت تراک، یعنی کامیون های تریلی های صاف بوده که به یه نقطه نامعلومی جابجا بشه و در همون زمان به نظر میرسه که این اتفاق افتاده. آقای ندیمی، گمان زنی های زیادی در این یکی دو روز اخیر
منتشر شده، هیچ کدومشون فعلا مستند نیست. هنوزم به نظر نمیرسه که نتیجه قطعی کسی به دست آورده باشه، ولی مشخصه که بالاخره ضربه این چنینی میتونه زینف‌هایی داشته باشه. چقدر واقعا بر اساس بالانس احتمالات میشه این احتمال رو مطرح کرد که ممکنه یک دولت خارجی مثلا اسرائیلی ها پشت این کار بوده باشن؟ خب ببینید، در 26 اکتبر اسرائیل به چند پایگاه مربوط به تأسیسات تولید سوخت جامد و موشک‌های سپاه پاسداران در ایران حمله کرد و همون موقع یادتون باشه صحبت از این بود که تولید سوخت جامد و موشک‌های سوخت جامد سپاه پاسداران برای مدتی عقب افتاده. همون زمان صحبت خریداری محموله پرکلورات سدیم از یک شرکت چینی در شانگهای شد و حملش به سمت ایران. طبیعتاً میشه انتظار داشت که یکی از اهداف اسرائیل و هر کشور دیگه‌ای که به خط تولید و اون فرایند تولید و لوجستیک تولید و جابجایی موشک‌های بالستیک ایران احساس تهدید میکنه و به عنوان یک تهدید نگاه میکنه، یکیش هم همین مواد اولیه هست که در بندرگاه‌ها تخلیه میشه و یکی از نقاط آسیب پذیر هست، برای اینکه بندرگاه‌ها و نقاط مبانی ورودی همیشه میتونه آسیب پذیر باشه نسبت به هر گونه تهدید خارجی که مثل این شکل به وجود میاد. و این میتونه یکی از نمونه‌های بسیار بارزی از جنگ یا درگیری یا فعالیت در محوطه خاکستری باشه. یعنی یک چیزی بین صلح و جنگ، یعنی شما تاثیر مورد نظر خودتون رو به وجود میارید بدون اینکه درگیر مستقیم به جنگ بشین. و ما میبینیم که بعضی کشورها چقدر در این زمینه توانایی دارن. مسئله حمله پیجری و به حزب الله لبنان به خوبی به خاطر داریم و همینطور اتفاقاتی که در خود ایران افتاد. در صنایع موشکی ایران چند بار کانکتورهایی که کابل‌های اتصالی داخل موشک‌های بالستیک ساخت ایران رو از خارج وارد شده بوده و داخلش مواد منفجره خیلی کوچکی جاسازی شده بوده که باعث شده چندین موشک حین پرتاب دچار انفجار بشن. این احتمال کاملا میشه در نظر داشت با توجه به از نظر زمانی هم یک نکته خیلی جالبی هست. درست در شنبه‌ای که مذاکرات هسته‌ای بین ایران و آمریکا در جریان بوده و همینطور هم با توجه به شایعاتی که وجود داره که بحث موشکی روی میز قرار گرفته و طبیعتا ایران در مقابل اون مقاومت بسیار زیادی نشان خواهد داد. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، پژوهشگر ارشد امور دفاعی و امنیتی در مؤسسه واشنگتن. با گذشت نزدیک به 2 روز از انفجارها، بعضی از مقامات جمهوری اسلامی از کنترل روند اطلاع رسانی و به گفته خودشون مدیریت افکار عمومی ابراز رضایت کردند. در همین حال برخی از خانواده‌های کشته شدگان از بی‌اعتنایی مسئولان به سوالات و خواسته‌هاشون به شدت گله‌مندند. انفجارهای روز شنبه فعالیت بندر رجایی، بزرگترین بندر کانتینری و مهمترین بندر صادراتی ایران را متوقف کرده و خسارات مالی گسترده‌ای به بار آورده. بنا به گزارش‌ها سالانه 45 میلیون تن کالا از طریق این بندر صادر و حدود 10 میلیون تن کالا از طریق همین بندر وارد ایران میشه. همینطور در بندر رجایی به عنوان بزرگترین بندر کانتینری ایران 80% تخلیه و بارگیری کانتینرهای تجاری انجام میشه. این بندر همینطور نقش مهمی در واردات حدود 2 میلیون تن کالای اساسی در سال 1403 داشته. گمرک ایران اعلام کرده عملیات ترخیص کالا از روز یکشنبه از سر گرفته شده، اما میزان خسارت به زیرساخت‌ها و محموله‌ها هنوز مشخص نیست. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی، و عطا حسینیان، روزنامه‌نگار اقتصادی و حوزه انرژی از برلین با ماست. با آقای حسینیان شروع می‌کنم. بندر بسیار مهمی است. فکر می‌کنم در این 2 روز خیلی ها در موردش حرف زدن، شاید مشابه جبل علی باشه برای ایران. چقدر واقعاً این ضربه‌ای که به این بندر خورده و تخریبی که ایجاد شده به نظرتون میتونه حتی روی اقتصاد ایران تأثیری معنادار داشته باشه؟ درود به شما، وقتتونم بخیر. منم به سهم خودم با قلب فشرده این اتفاق رو تسلیت میگم به مردم ایران.
اتفاق دردناکی بود، اما این تبعات اقتصادی این میتونه خیلی عظیم باشه، چه در کوتاه مدت چه در میان مدت و بلند مدت. در کوتاه مدتش خب همونجور که شما هم بیان کردید این بندر تقریبا بیش از 60% از حجم تجارت دریایی ایران جمهوری اسلامی رو شامل میشه. ما یه بخش زیادی صادرات و واردات کالامون اینجاست، یه بخشی از تقریبا 30% صادرات نفتی و فرآورده‌های نفتیمون تو این بندره. اما خب این شاه بندری که حالا در دولت در زمان شاه فقید ساخته شده، حجم و پهناش انقدر گسترده است که خب همینجور که در اخبار اومده بخش‌های مختلفی داره، بخش‌های مختلف همچنان کار خودشون رو انجام میدن. اما در کوتاه مدت ما یه بخشی از زنجیره واردات کالامون رو از دست دادیم و خواهیم داد. این احتمالاً در بخشی از کالاهای مصرفی و واسطه‌ای مورد نیاز اقتصاد کشور تاثیر خواهد گذاشت. ما کمبود خواهیم داشت، افزایش قیمت خواهیم داشت. اما در رابطه با کالاهای اساسی بخش زیادی از واردات کشور در بندر امام انجام میشه و از بابت کالاهای اساسی جمهوری اسلامی اگر مدیریت درستی بتواند بکند میتونه خیلی تبعاتش رو در کوتاه مدت کم کنه. اما تبعات زیاده و بلند مدت این ضربه به نظر من از بین رفتن امنیت تجارت دریایی و بنادر ایرانه. یعنی دقیقاً در اوج جنگ کریدورها در منطقه ضربه مهلکی به مهمترین بندر ایران زده شد، بندری که رقیبش همینجور که شما گفتین جبل عاملی و فجیره است. البته در رقم و ارقام حجم تجارت دریایی ما تقریبا 50 برابر کمتر از اوناییم، اما خب بندر مهمی بوده و این ضربه مهلکی بوده که ما احتمال خیلی زیاد دیگر کشتیرانی بین المللی به سادگی قبول نمی‌کنن ریسک پهلوگیری در این بندر رو انجام بدن. ما درآمد از دست خواهیم داد. ما بخش زیادی از خدمات فنی، سوختگیری و مهندسی رو دیگه از دست خواهیم داد و همه اینا به سمت متاسفانه ارتباط منقطع هست با آقای حسینیان. آقای رجبی، همونطور که پیشتر هم اشاره شد گمان زنی ها الان زیاد هست، ولی به هر حال زمانبندی این حادثه خیلی ها رو به فکر فرو میبره. فارغ از اینکه واقعا چطور این اتفاق رخ داده، خرابکاری بوده، سهلنگاری بوده، حادثه بوده، تصادف بوده، چقدر فکر میکنید که روی معادلات سیاسی ایران الان در میانه این مذاکرات میتونه تاثیر بذاره؟ درود بیکرم جناب فرداد عزیز. یه نکته قبلش بگم، فارغ از اینی که به قول شما چه کسی بوده، چه اتفاقی افتاده، مهمترین مسئله که الان مطرحه اینه که جمهوری اسلامی نمیتونه از نقاط حساس ایران حفاظت بکنه. یعنی جمهوری اسلامی با همه اون ادعاهایی که داره بسیار آسیب پذیره. مهمترین نقطه کانتینری بندر، خب امنیت غذایی، امنیت خیلی از چیزهایی که متصل به اونه نمیتونه از اون حفاظت بکنه. این خودش در معادله قدرت یک تأثیر بسیار بزرگی میذاره. اما آقای فرداد، یه جاهای مهمه که ما ببینید توی فضای تحلیلگری، خب وقتی اطلاعات عیانی وجود نداره، یعنی کارشناسایی دسترسی ندارن به اطلاعات درست و شاید روایت واقعی، ما باید رفتارشناسی بکنیم نسبت به جمهوری اسلامی. فضایی که تو این چند روز ما داریم نگاه میکنیم با رفتارشناسی هایی که جمهوری اسلامی بخوایم با سابق نگاه بکنیم، این داره نشون میده که جمهوری اسلامی دو تا حالت داره. یا خودش این کارو کرده که داره الان یک جوری نونش رو میخواد بخوره با این روایت سازی هایی که داره میکنه، یا بسیار نگرانه و نگرانیش شاید دو تا موضوع داره. یک نگرانیش اینه که یک جرقه‌ای در داخل نشه، یک نگرانی هم خب نسبت به خارجی هاست. اما از نظر جمهوری اسلامی آقای فرداد، همیشه مدیریت بحران یک مفهوم دیگری داره، یک نگاه و شکل دیگری به مدیریت بحران نگاه میکنن. یعنی شما وقتی مثلا به هواپیمای اوکراینی نگاه میکنی، تنها دلیل که میتونی درکش بکنی اینه که شاید او میخواسته که از یک حمله به خودش جلوگیری بکنه. شاید جمهوری اسلامی مدیریت بحران از نظر او اینه که
بخواهد با یک بحران‌هایی، با یک چیزهایی بخواهد یک مسائل دیگری بزرگتری و استراتژیکی رو روش تاثیر بذاره. اما تا الان شاید در فضای کوتاه مدت بتونه جمهوری اسلامی یک ذره از این به قول معروف کره بگیره، یعنی در فضای بین المللی یک مقداری بخواد روابطش رو یه مقداری باهاش بیشتر همدلی بکنن. اما وقتی حرف از روی معادله که میره، عرض کردم به اون دلیل آسیب پذیری اون، و نکته دوم اون خود اتفاقی که اونجا افتاده، نوعی که افتاده، فکر میکنم که برای جمهوری اسلامی در انتها بد تموم میشه. جمهوری اسلامی در موقعیت بسیار حساسیه. البته در مورد رفتارشناسی هم گفتم، من از همون روزم آقای فرداد گفتم من خیلی نمیتونم بپذیرم کار اسرائیل باشه، به دلیل خب میگم هیچ چیز ریاضی که نیست، اما رفتارشناسی میکنیم. محموله هایی رو که مثلا 1400 تا حمله اسرائیل کرده به محموله های جمهوری اسلامی تو سوریه و جاهای دیگه، شیوهش این شکلی بوده که حالا مثلا اگر تو فرودگاه میومده بیرون، در مسیر هلیکوپتر چیز رو محموله رو میزده، یه شکلی بوده که اون من فضایی رو که میزده سعی میکرده که مثلا اونجا دسترسی جغرافیایی داره، ایران فاصله زیادی داره با اسرائیل، اینطوری نیستش که به راحتی بتونه عملیات مثلا هوایی انجام بده. آره دیگه، الان مثلا شما میخواد بگید اینو چه جوری انجام داده، مثلا میخوام بگن ریموت گذاشته، ریموت زده، خب این رو در یک فاصله بیشتر میکنه. من نمیخوام بگم مثلا اسرائیل خیلی به اخلاق پایب داره، نه، اما اسرائیل باید یک مقداری به همپیمانان خودش باید پاسخگو باشه تو بعضی از چیزها. میتونه اسرائیل هم براش اهم و مهم وجود داشته باشه، من گفتم ریاضی وجود نداره، اما اگه ما فکر کنیم که مثلا اسرائیل ریموت زده، چون اسرائیل خیلی دسترسی تو ایران داره آقای فرداد، کسی که میره اسماعیل هنیه رو اونجوری اونجا میزنه و میگه من زدم، یک مثلا باری رو خیلی اینجا میتونست نزنه، یه شکل دیگه بزنه. اما همه اینایی که خواستم بگم، فارغ از اینه که کی پشتشه، مهمترین چیز اینه که جمهوری اسلامی بسیار آسیب پذیره و اون نمیتونه امنیت هم کشور رو هم امنیت نقاط حساس رو تامین بکنه. یه جایی مثل این که به امنیت‌های مختلفی، امنیت غذایی، امنیت شغلی و اینها هم مرتبطه. آقای حسینیان، تصاویر ماهواره‌ای که الان منتشر شده نشون میده که انفجار بیشتر در بخش داخلی تر این بندر صورت گرفته، جایی که این کانتینرها وجود داشتن. به نظر میره که خود اسکله دست کم بر اساس تصاویر ماهواره آسیب چندانی ندیده. این چقدر فکر میکنید که میتونه این فرصت رو به اونها بده که در کوتاه مدت تا اندازه‌ای بتونن عملیات این بندر رو دوباره احیا بکنن؟ دقیقاً اتفاقی که افتاده، خب این همینجور که من بخش قبلی گفتم، این شه بندره، عظمت این بندر، وسعت این بندر خیلی زیاده و یک بخشی از کار افتاده. اما خب اینم من باید اضافه کنم، خدا واقعا رحم کرد اگر این اتفاق، این انفجار در نزدیکی‌های بارگیری‌های اون جایگاه‌های سوختگیری کشتی‌ها بود یا مخازنی بود، مثلا مخازن بعضی از شرکت‌های نفتی، مثلا سپاهان، شرکت نفتی سپاهان 12 مخزن به حجم 40,000 متر مکعب اونجا انواع روغن، گازوئیل، بنزین، حتی LPG داره. اگر این آتش به اونجا میرسید واویلای اول مصیبت بود. یعنی حجم انفجاری که اتفاق میافتاد دومینووار، این مخازن بزرگ نفتی اگر خدای نکرده منفجر میشدن، اصلا بحران شاید بین المللی میشد، حتی از منطقه‌ای هم فراتر میرفت و اون تاثیر منفی ژئوپلیتیکی که بر نقش ایران در تنگه هرمز میذاشت اصلا قابل بحث نیست، اصلا یه چیز فراتر از این ماجراست. اما با توجه به اینکه این بندر گسترده‌ایه و یه بخشی از اون ویران شده و ما یه بندر دیگه‌ای داریم که بندر امام، بخشی از تجارت ما تو اونجا انجام میگیره، من حس میکنم که خیلی زود، حالا بر اساس مدیریت خود جمهوری اسلامی، احتمالاً مدیریتش هم پر از حرف و حدیث خواهد بود، مدیریت فشل جمهوری اسلامی، اما خیلی زود بخش‌های مختلف این بندر کارش رو آغاز خواهد کرد. بخشی از کارهای این بندر به بنادر دیگه، بندر لنگه، بندر امام انتقال داده خواهد شد. اما من دوست دارم برخلاف نظریه مهمون عزیزتون تاکید کنم که من اصلا نمیتونم بپذیرم مثلا جمهوری اسلامی همچین کاری کرده باشه. این ضربه‌ای که من تو بخش قبلی صحبتام هم گفتم، ضربه‌ای که به امنیت تجارت دریایی و بنادر ایران این انفجار زده، ما حالاها باید تلاش کنیم که شرکت‌های بین‌المللی رو
بقبولونیم بهشون که بنادر ما امنه. ما تقریبا 800 میلیون دلار در سال درآمد داریم از بنادر، از سوخت‌رسانی به کشتی‌ها، به نفتکش‌ها. عملاً با این انفجار هیچ شرکت خارجی، هیچ شرکت کشتیرانی دیگه قبول نمی‌کنه وارد بنادر ما بشه، چون این بنادر امن نیست و ما در جنگ کریدورها متاسفانه ضربه مهلکی خوردیم و کریدور شمال جنوب از نظر اقتصاد سیاسی به نظر من یه ضربه گیج کننده و شاید مزمحل کننده ای رو دریافت کرد. آقایون ممنونم از هر دوی شما. جابر رجبی تحلیلگر سیاسی و عطا حسینیان روزنامه‌نگار اقتصادی و حوزه انرژی از برلین. عباس عراقچی میگه خیال پردازی اسرائیل در این مورد که میتونه به جمهوری اسلامی دیکته کنه که چه کاری انجام بده یا نه با واقعیت فاصله زیادی داره. وزیر خارجه جمهوری اسلامی در صفحه اکسش نوشته که تهران توان خنثی کردن تلاش بازیگران خارجی به گفته او بدخواه رو داره. او حرفای اخیر نتانیاهو رو اقدامی برای دیکته کردن خواسته هاش به ترامپ خونده و گفته هیچ گزینه نظامی وجود نداره و هر حمله‌ای بلافاصله تلافی میشه. پیشتر نتانیاهو گفته بود هر گونه توافق باید به برچیدن کامل تأسیسات هسته‌ای تهران منجر بشه و توان موشکیش رو محدود کنه. رویترز هم در خبری اختصاصی نوشته ایران پیشنهاد داده روز جمعه در روم با طرفهای اروپایی توافق برجام دیدار کنه. 4 دیپلمات روز دوشنبه به رویترز گفتن اروپا هنوز به این پیشنهاد پاسخی نداده. رویترز نوشته ایران بعد از مذاکرات هسته‌ای اخیر با آمریکا در عمان و گفتگو با روسیه و چین به دنبال حفظ شتاب مذاکرات. در همین حال وزارت خارجه جمهوری اسلامی از سفر یک تیم فنی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به تهران خبر داده. اسماعیل بقایی با تایید رسیدن این تیم به تهران گفته اونها از امروز دوشنبه مذاکرات فنی رو با کارشناسان ایرانی از جمله در مورد پادمان‌ها انجام میدن. خبرنگارمون سمیرا قرایی از کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا دوباره تحرکات زیاده، حرف از مذاکره با اروپایی‌ها در آستانه دور بعدی مذاکرات با آمریکایی‌ها هست. سفر تیم فنی آژانس به ایران هست. یک جنبندی به ما بده از اینکه طرفین کجا وایسادن. فرد تلاش جمهوری اسلامی برای گفتگو با طرفای اروپایی طرف برجام، گروه سه یا حالا بریتانیا، آلمان، فرانسه، از روز پنجشنبه در اون چیزی که آقای عراقچی در ایکس منتشر کرد مشهود بود. اونجا آمد از روابط بسیار کم و بد دیپلماتیک بین ایران و 3 کشور اروپایی صحبت کرد و گفت که مایل هست که به پایتخت‌های اون 3 کشور سفر بکنه، مایل هست که یک تلاش دیپلماتیکی جدیدی رو شروع بکنند، ارتباطات رو از سر بگیرند. و حالا الان این خبر اختصاصی که منتشر شده به نقل از منابع ایرانی میگند که پیشنهاد دادند 1 روز قبل از مذاکرات روز شنبه 3 ماه می قرار بر این هست که آمریکا و جمهوری اسلامی با هم دوباره دیدار بکنند، احتمالاً در یک کشور اروپایی. 1 روز قبل از اون جمهوری اسلامی گفته بیایید هم رو در روم ایتالیا ببینیم و صحبت بکنیم. در تلاشند ببینند که اروپایی ها در رابطه با فعال کردن مکانیزم مارشه، در رابطه با برگشتن تحریم های حداکثری کجا ایستاده و آیا به دنبال چنین چیزی هستند یا نه. حتی گفتند که اگر نمیخواین در روم ایتالیا دیدار بکنید هم میتونیم در ایران، در تهران دیدارهای در سطوح پایینتر انجام بدیم. تقلایی که الان جمهوری اسلامی در رابطه با 3 کشور اروپایی داره انجام میده در خور توجه هست. مذاکرات ایران و آمریکا با 2 بازیگر نقش یک شروع شد، آقای ویتکاف و آقای عراقچی. به مرور داریم میبینیم که نقش‌های دیگر دارن اضافه میشن به این سریال. یعنی آقای انتون اضافه شد که رهبری مذاکرات فنی رو از سمت آمریکا بر عهده گرفته بود. الان میدونیم که آژانس احتمالاً بازیگر دیگر خواهد بود. آقای گروسی گفته که در دور 4 احتمالاً از آژانس هم افرادی حاضر باشند. یعنی آژانس هم قراره که در دور بعدی گفتگوها نقشی رو ایفا بکنه، حالا مشخصا به لحاظ فنی نه به لحاظ سیاسی. و الان جمهوری اسلامی هم میخواد ببینه که اروپایی ها کجا ایستادند. اما طرف اروپایی بر اساس اون چیزی که رویترز الان داره میگه میخواد ببینه که جمهوری اسلامی و آمریکا به کجا میرسند. یعنی اونها هنوز به این پیشنهاد اینکه دیدار بکنیم جمهوری اسلامی جواب ندادند و در حال بررسی هستند. در این گزارش رویترز آمده که میخوان ببینند که ایران و آمریکا به کجا میرسند و بعد بخوان تصمیم برای خودشون بگیرند. مذاکرات فنی روشن نیست که روز شنبه خواهد بود یا نه. مذاکرات سیاسی گفته شده که خواهد بود به شکل رسمی از سمت ایالات متحده. هنوز چیزی اینجا تایید نشده، اما بازرسان آژانس هم میدونیم که حاضر بودند امروز دوشنبه در ایران. آقای بقایی خبرش رو اعلام کرده، قرار بوده که با افرادی از سازمان
سازمان انرژی هسته‌ای جمهوری اسلامی از جمله آقای اسلامی دیدار بکنند. روشن نیست چه میزان جمهوری اسلامی اجازه بازرسی‌ها بخواد دوباره به اینها بده، چه میزان بخواد دوربین روشن بکنه. پیشتر یک زمانی بود که در دوران روحانی اینها گفته بودن دوربین‌ها رو روشن می‌کنیم، مموری کارت‌های حافظه ضبط بکنن، بعداً فیلم‌ها رو در اختیار شما قرار میدیم. الان نمیدونیم که واقعاً چقدر از این بازرسی‌ها برخواهد گشت. ممنونم از تو سمیرا قرایی، خبرنگارمون در کاخ سفید. الکس گرینبرگ، کارشناس ایران در مؤسسه استراتژی و امنیت اورشلیم از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای گرینبرگ، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. زمزمه هایی که طرفای ایرانی و آمریکایی میکنن هرچند محتاطانه نشان از این داره که به زعم اونها شاید یک توافق خیلی هم دور از دسترس نباشه. اگر واقعا چنین بشه و توافقی شبیه برجام، حالا شاید با یکم قفل و چف و بستای بهتر صورت بگیره، فکر میکنید موضع اسرائیل چه خواهد بود؟ شبتان بخیر. من خیلی سپاسگزارم به ایران اینترنشنال از فرصت به صحبت کردن زبان فارسی شیرین به همه شنوندگان و بینندگان ایران اینترنشنال. البته میخوام استفاده کنم تا که تسلیت بگویم به همه مردم ایران و جانباختگان حادثه بندر عباس. فکر نمی کنم که توافق خوبی یا جدی منعقد شود، چون نه فقط برای من شخصا ولی برای همه دیگران این باور خیلی دشوار است، زیرا که هیچ کس تا به حال نمی‌داند چه در حال رخ دادن است در روند این مذاکرات. برای نمونه ویتکوف و ترامپ یه چیز میگویند، نمایندگان جمهوری اسلامی چیز دیگر میگویند. کی درست میگوید یا نمیگوید نمیشه کسی دانست، ولی به طور کلی واسم تخیل پذیر نیست که رژیم از حمایت خودش از گروه‌های تروریستی و از برنامه رشد موشک‌های بالستیک خودش دست بکشد و هر چیز عالی خواهد بود. این خیلی باور ناپذیره، ولی البته گفتم که هیچ چیز ممکنه، ما نمیدونیم همه جزئیات رو به کلیت بدونیم. ولی همین که دو طرف دارن همچنان مذاکره میکنن یعنی یک امیدی دارن دیگه. اگر نداشتن خب مذاکرات رو لغو میکردن. و واقع بینانه هم نگاه بکنیم، این چیزی که آقای نتانیاهو میخواد که ایران به طور کامل برنامه هستش رو کنار بذاره، من میدونم شما هم میدونید احتمالاً چیزی نیستش که طرف ایرانی بتونه به این راحتی ها بپذیره. در چنین فضایی احتمالاً اگر توافقی صورت بگیره بالاخره ایران حداقل بخشی از توانایی هسته‌ایش رو حفظ خواهد کرد. این آیا چیزی هستش که اسرائیل بتونه بپذیره یا نه؟ نه، این چیزی است که اسرائیل کاملا نمیتوند بپذیرد، چون هیچ کس نمیداند برای نمونه ابزارهای کنترل بر برنامه باقی مانده ایران چگونه و چجوری خواهد بود، و تا که این برنامه هسته‌ای بماند هر گونه رشد نظامی ممکن است. البته اسرائیل آن را نخواهد پذیرفت، ولی معنایش نیست که اسرائیل خواهد فریاد زد که ما اینو نمیپذیریم. دو چیز متفاوت است. ممنونم از شما. الکس گرینبرگ، کارشناس ایران در مؤسسه استراتژی و امنیت اورشلیم از تل‌آویو با ما. ممنون از شما. خدا. تد کروز، سناتور جمهوری‌خواه تگزاس از دانشگاه پرینستون خواسته سید حسین موسویان، مقام سابق جمهوری اسلامی و متخصص امنیت خاورمیانه رو از این دانشگاه اخراج کنه. کروز به فاکس نیوز گفته ارتباط نزدیک موسویان با ایران و فعالیت‌های تروریستی جمهوری اسلامی تهدیدی برای ایمنی دانشجویان
او ادامه حضور موسویان رو نشانه اولویت دادن پرینستون به تبلیغات ضد آمریکایی خونده. خبرنگارمون آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، اولین بار هم نیست، الان دیدیم بارها قانونگذاران، فعالان سیاسی مختلف به حضور آقای موسویان در دانشگاه پرینستون اعتراض کردند. معمولا چه هست پاسخ پرینستون و اصلا دولت آمریکا چه ابزاری داره اگر بخوان اون رو اخراج بکنن؟ ببین، خب در دوره آقای بایدن یادمون هست که حسین موسویان که در دانشگاه پرینستون الان درس میدهد چندین بار دعوت شد به سمینارها، کنفرانس هایی که بعضا توسط پنتاگون اون موقع برگزار میشد. حداقل من یکیشو یادم هست که یک کنفرانسی بود که پنتاگون برگزار میکرد، مقامات ارشد اطلاعاتی آمریکا اونجا بودن، مقامات ارشد نظامی آمریکا اونجا بودن و آقای حسین موسویان هم به عنوان سخنران دعوت شده بود. از پنتاگون هم بله، بعداً هم از پنتاگون انتقاد شد اون موقع که چرا ایشون رو دعوت کرده. پنتاگون گفت میخواسته نظرات افرادی که از نظرات مختلف، از نظرات آدمایی که ممکن حتی موافق هم نباشن با آمریکا استفاده کنند. کیس حسین موسویان خیلی کیس جالبی است، به خاطر که چه در دولت‌های دموکرات چه در دولت‌های جمهوری‌خواه ایشون بوده همیشه. دانشگاه پرینستون خب دولتی نیست، 100% دانشگاه خصوصی است. قبلا هم سال پیش تلویزیون ایران اینترنشنال گزارش بسیار مفصلی از تیمی از مشاورین و افرادی که به نظر میاد به جمهوری اسلامی مشاوره میدن در آمریکا هستند، افرادی که عضو گروه بحران بودن میگفتن، بعضیاشون خب اینا همه اکثرشون فارغ التحصیلایی بودن که در دانشگاه آمریکا تحصیل کرده بودن، از جمله دانشگاه پرینستون. مثلا خانم طباطبایی بود که اون موقع در پنتاگون کار میکرد. اینا همه ربط داشتن به دانشگاه پرینستون. جمهوری خواهان اون موقع در دولت بایدن یکی دو تا کمیته تحقیق تشکیل دادن راجع به دانشگاه پرینستون، راجع به فعالیت‌های حسین موسویان، راجع به که سعی کنن مدارکی پیدا کنن که نشون بدهد اون هنوز با جمهوری اسلامی در ارتباط است. میدونیم که مشاوره میدهد به مقامات جمهوری اسلامی، اما خب میگم هم در دولت‌های دموکرات و هم در دولت‌های جمهوری‌خواه این داستان ادامه داشته است. الان تفاوت این داستان این است که دولت ترامپ شروع کرده است یک جنگ نرم، یک جنگ فرهنگی با دانشگاهایی که در آمریکا بهش میگن آیوی لیگ. 400 تا حدوداً دانشگاه و کالج هستن، دانشگاه برتر قبلا حالا بودند، هنوز هم بسته به اینکه شما کدوم مأخذها رو و کدوم موارد رو بخونید، جزء دانشگاه‌های برتر در دنیا حساب میشن. پرینستون یکی از اونهاست. آقای ترامپ الان دولتش توی یک درگیری بسیار بزرگتر هست با دانشگاه مثل کلمبیا در نیویورک، دانشگاه هاروارد در باستون، که اینها مدت هاست دولت آمریکا میگوید که تفکرات امریکا ستیزی رو دارن اونجا پرورش میدن. افرادی که با فرهنگ غرب نه تنها مخالفن بلکه خواهان برچیده شدن کامل فرهنگ غرب هستن، خواهان مبارزه یا نابودی فرهنگ غرب هستن. نظر مخالف جای ابراز دارد، ولی وقتی شما کاملا خواهان نابودی یک فرهنگ دیگری، یک تمدن دیگری میشوید، این رو دولت میتواند روش دست بگذارد. اینو بعضی از دانشجویان هم، حتی دانشجویانی که یهودی تبار هستن در این دانشگاه‌ها بارها و بارها مورد تعرض قرار گرفتن و الان کاری که دولت ترامپ می‌خواهد انجام بدهد، دارد سعی می‌کند با هاروارد بکند، این که پول‌هایی که دولت فدرال به این دانشگاه‌ها می‌دهد برای تحقیقات، برای برخی از کارهای تحقیقاتی که انجام می‌دهند، چه در زمینه مهندسی، چه در زمینه پزشکی، چه در زمینه حقوق، دولت فدرال آمریکا میگوید که این پول‌ها رو دیگه به دانشگاه‌ها نخواهد داد، چون حق دولت فدرال است که تصمیم می‌گیرد به چه دانشگاهی پول می‌دهد، به چه دانشگاهی نمی‌دهد. همچنین دانشگاه‌ها رو تهدید کرده است که از این به بعد معافیت‌های مالیاتی اونها رو لغو خواهد کرد. میگویند برای هاروارد می‌تواند بین 3 تا 9 میلیارد دلار در سال هزینه داشته باشد و پرینستون هم احتمالاً سناتور تد کروز این صحبت‌هایی که ازش کرده و تهدیدی که کرده است می شود اینطور استنباط کرد که از دولت ترامپ می‌خواهد همین کار رو در مورد دانشگاه پرینستون انجام بدهد. آیا باعث اخراج حسین موسویان خواهد شد؟ منتظر خواهیم ماند و خواهیم دید. ممنونم از تو آرش علایی، خبرنگارمون از کنگره آمریکا. انتخابات سراسری کانادا از ساعت 9 صبح در استان‌های این کشور شروع شده. انتخاباتی زودهنگام که بعد از 35 روز کارزارهای انتخاباتی حالا در حال برگزاریه. در این انتخابات 29 میلیون نفر واجد شرایط ثبت رأی هستند و در رأیگیری زودهنگام بیش از 7 میلیون نفر
رأیشون رو به صندوق‌ها ریختن. انتخابات حیاتی که در سایه جنگ تعرفه‌های ترامپ و تهدید به پیوست کردن کانادا به آمریکا با همه انتخابات گذشته متفاوته. مهسا مرتضوی از تورنتو با ماست. مهسا، اول کمی در مورد خود انتخابات امسال کانادا بگو و اینکه چه موضوعات اصلی و دغدغه‌هایی رای دهنده‌ها دارن. فردا در شمال تورنتو هستم. پشت سر من یک مرکز اخذ رای هست که از صبح تا به حال که من اینجا بودم شاید بشه گفت صدها نفر اومدن اینجا رای خودشون رو به صندوق‌ها ریختن برای اینکه بتونن 343 نماینده مورد نظر خودشون رو انتخاب بکنن. امسال قرار هستش که پارلمان کانادا 343 صندلی داشته باشه، یعنی 5 تا صندلی اضافه شده به نسبت دوره گذشته انتخاباتی که سال 2021 برگزار شد، چرا که جمعیت بیشتر شده و فضاها گسترده‌تر شده و در نتیجه 5 نماینده هم اضافه شدن. حالا عدد جادویی شده 172، یعنی اگر هر حزبی بتونه 172 صندلی در پارلمان داشته باشه در نتیجه میتونه یک دولت حداکثری رو تشکیل بده. اگر تعداد نمایندگان هر حزبی بیشتر باشه اما به حد نصاب 172 نرسن میتونن یک دولت حداقلی رو تشکیل بدن که اون وقت باید با حزب دیگری همراه بشن تا بتونن کشور رو اداره بکنن. این رو هم بگم که در تاریخ کانادا اینکه یک حزبی 4 بار پشت سر هم بخواد برنده انتخابات بشه وجود نداشته. اگر این اتفاق بیفته یک رکورد شکنی خواهد بود. تنها کسی که 3 دوره تونسته دولت حداکثری لیبرال داشته باشه ژان کرتین بوده و او هم در واقع رکورددار این موضوع هست. معمولا در انتخابات‌ها در کانادا بعد از 3 دوره بین محافظه‌کاران و لیبرال‌ها دولت و قدرت جابجا میشه. اما همونطور که خودت هم گفتی 29 میلیون نفر میتونن رأی بدن. 7,300,000 نفرشون در رأیگیری زود هنگام شرکت کردن در آخر هفته تعطیلات عید پاک و در واقع یعنی 25% از مردم زودتر رأی خودشون رو به صندوق‌ها ریخته بودن. اما همچنان رأیگیری ادامه داره. از شرق کانادا شروع شده از ساعت 9 صبح که 1.5 ساعت از تورنتو جلوتر هست، همینطور ادامه پیدا میکنه به سمت غرب آمریکا تا استان غربی بریتیش کلمبیا که 3 ساعت دیرتر هست. برای همین میتونیم انتظار داشته باشیم که بعد از ساعت 12 شب کم کم نتایج بیرون بیاد به وقت تورنتو. نقش ایرانی ها چقدر پررنگه یا ایرانی تبارها در این انتخابات؟ در این انتخابات 5 نامزد ایرانی تبار وجود دارند. 3 نفر از حزب نیو دموکرات، 2 نفر از حزب لیبرال، 2 نفری که لیبرال هستن پیشتر هم در مجلس کانادا کرسی داشتن. از سال 2015 علی احساسی و مجید جوهری نمایندگان لیبرال بودن. اما نقش ایرانی ها در رأی دادن هم بسیار مهمه. مثلا در منطقه پرجمعیت ایرانی مثل ریچموند هیل یا ویلودل تقریبا 10% از مردم ایرانی هستن و میتونن حتی رأی اون منطقه رو و نتیجه انتخابات رو تغییر بدن. اما در مناطقی که تعداد ایرانیان کمتری هم داره، در همین جایی که من مثلا ایستادم دیدم از صبح ایرانیان مشارکت میکردن و به پای صندوق‌های رأی میومدن و در واقع دارن حق شهروندی خودشون رو هم به عنوان یک کانادایی و هم با یک نیم نگاهی به مسائل ایران ادا میکنن. فردا خیلی کوتاه اگر بگی نتایج انتخابات کی انتظار داریم که منتشر بشه؟ از ساعت 12 شب به وقت تورنتو که رأیگیری در کل کانادا تموم میشه کم کم دونه دونه صندلی‌ها مشخص میشن و هر وقت به اون عدد جادویی 172 اگر یک حزبی خوشبخت باشه و برسه میتونیم مطمئن باشیم که اون حزب برنده انتخاباته. ولی معمولا حدود 2-3 ساعت بعد از پایان رأیگیری زمان احتیاجی تا بتونن نتیجه قطعی رو اعلام کنن. ممنونم از تو. مهسا مرتضوی خبرنگار ما از تورنتو. در ساعت‌های پیش رو هم گزارش‌های او رو دنبال بکنید تا نتایج انتخابات کانادا رو ببینید. ممنونم که همراه ما بودید. اجازه بدید در این لحظات پایانی از فرصت استفاده بکنیم و به ونکوور کانادا بریم. تصاویری که می‌بینید تصاویر زنده است از مراسم یادبود کشته‌هایی که در یک حادثه حمله در ونکوور کشته و زخمی شدن. برنامه رو با همین تصاویر زنده از ونکوور به پایان میبریم.